دوستان برادر السلام علیکم. هستم آقا کاظم در یوتیوب چینل کاظم ولاگز. شما را خوش آمدید میگم. اور امروز که یک نو ٹاپک ما اینجا حاضر هستم که پرسان منم که بایی موضوع ٹاپک از من است که بله بچه که است حق مادر زیاد است یا حق زن دیگه سیل کنی که مردم چی موگه بعضی آدما که است ترس مخره چرکی موگه که اگر ما بگم که حق مادر زیاد است زن کمه و در خانه که است کنجگری میشه دیگه سیل کنم که کی امیتر دلیر است کی راست گپ بگه اور باز آخر شی من رای خور میدم دوستا در پیشی حیدری مارکیت هم دوم چرکی ما مفهمم که ایگنا که استنه دلیر استن اور راست گپ میزنن ایگنا ترس نمخره فهمیدین دیگه از ایگنا پرسان نیم که ایگنا چی مگه دی باره دوستان ما شما رو گفتم با مطور که گفتم ایگنا بوٹ والا چوٹ والا که استنه ایگنا راست گپ میزنن ایگنا ایلا بلب نم نگبره هر چیز کی تبدیل است امور ازدان خبر من. السلام علیکم سر جی. وعلیکم السلام. کاظم آقا بخیر جان جوره چی بخیر شکر الحمدلله. یعنی امروز موضوع از من است که نال شما هستین بسیار خوب. ولی شما که است حق مادر شما زیاد است یا حق زن زیاده؟ اول خو بسیار خوش آمدید میگم تو را صدقه از موضوع تو چی موضوع داره تو موضوع داره که بسیار کم آدما بغیر از این موضوع کسا قصه مونه گپ مونه این موضوع بخشه مادره زن صد نه پیدا میشه زن چیه مادر پیدا نمیشه پدر مادر پیدا نمیشه برار پیدا نمیشه خوار پیدا نمیشه اصل مادر صدقه خاک مادر پای مادر اصل نیه کاظم آقا مادر گل خوشنصیب انسان هم نه که مادر نیک داره مادرش زنده اصل مادر شما زنده است شکر الحمدلله. از یک نفر ما دبرو پرسان کردم مادرشم زنده زنشم زنده خب لیکن گفت آقا مرگو بخشی یار مگه ما خانم رفتنی اگر نه در مادر خوب بگه خود زن اوقات تلخی منه چرا که موضوع از من این طرح است ما گفتم که باید اهمیت مادر ہے ما اجاگر کنم ٹھیک ہے نا مادر پیدا منه نو ما نو روز د کوریخ نگاه منه کچا منه تربیت منه فهمیدی دیگه آجکل ایتر رواج شده که گاه دختر که است رخصت شده خانه بچه میمد حالی که است بچه رخصت شده مور خانه بگانه خانه خصوص پدر مادر اعلانه بسیار بدنصیب انسان ہے اونا کاظم آقا خوش نصیب انسان اونا که گیرد پدر مادر رو جمع تابع پدر مادر خسته بسیار خوش نصیب انسان ہے اونا اصلا نہیں کاظم آقا خدا بدنصیب انسان ہوئے که گوی پدر مادر گوش نه بسیار بنتها بدنصیبه اصلا نہیں کاظم آقا خوش نصیب انسان هم نه که گفتیش که گیرد مادر رو جمع گیرد پدر رو جمع پدر مادر شد زنده ہے اگر مرده خدا رحمت کنه خدا بیا مرزه. سر جی ایگو پیغام میدین جوانای آجکل که است نه که جوانای حالی که است زیاد زن را زیاد که است اهمیت میدن مادر پدر کم کاظم آقا گل پیغام همیه که اول برادر گل جوانای از مور خوار مادرای از مور دختران از مور همی ماحول از مور خدا درای نیک کنه که ماحول از مور بسیار منتها خراب شده وردویم دیگه از برادرای خو از جوانای نو از دختران نوجوانا گزارش من میرمونم که پدر مادر سنبال کنه پدر مادر خزار ندیه تکلیف ندیه صبح روز اگه ناگمیت پدر مادر خزاب نه صبح روز خود گونز نمی سلسله تیر نه امی تکلیفیار تیر نه که پدر مادر خرا هزار ندید پدر مادر خوب صحیح معنی دل خدمت کنه اصلا نی کاظم آقا بالکل دعای پدر مادر بگیره دعای پدر مادر هر بنده خدا داشت در زندگی خصوص مادر کسی چی نمیشه ما در کارم نی ما بالخصوص خود از ما دعای خصوص مادر در کارم نی دعای پدر مادر در کارم اصلا نیه آجکل کای خصوص مادر است گفته از اوکر که ما یار صد دانه طلاق دادم چیاله چی قیامت روز آخر زمانه گاه مردم که گفتن گفت مسئله طلاق به خدا تمام د ناله ما لرزه ما زمین اسمان آجکل بیا تو هم مردم د دکان پرچون سامان دلیر واپس نمیتونه که آجکل طلاق واپس میشه همونطوری کاظم آقا چی ماحول از ما بسیار گرچه ماحول بسیار خراب شده بسیار ماحول خراب شده ما خبری خواست ما مپره ما
دیشبم خونه رفتم به امامنا صحیح گفت. تمام شو که است ما چیم ما پود بود لیکن دماغ از ما که است نه بیدار بود یاری ماحول معاشره از ما به کجا رایی است حالا رای از ما چرا کد غیرات که است نه یه قصه دیگه که تا سه چهار روز پیش که طالبستان که باغ ده پیدا کرده یار چی حال با خدا مردم در مخره او با خدا مو بازار روی نداره خدا اسم قاضی مگه مو بازار روی نداره ولی از خدا و مردم و جوانا سوشال میدیا بدنام هم زیاد شدی خب ما کس مگه دخترای از را میترسن گای نامی دایت خلجی گرفته باشه گای علی نام ازی آدم گرفته شد من سوشال میدیا فهمیدی این چیزه قوم در به خیلی طرف بدنامی رही است और वजह से چی است جهالت است تعلیم اگر میداشت کار اگر روزگار مکد کوچه دختر که است برو بوشناس گب گوش نه گب گوش نه ولی ما باید نزدیک شهر کوچه برادر گل تو خو اسماعیل قاضی مگای گل بلوچ افغان دیگه باره ترخیره مود باره بیزتی بروره بیزتی رئیس یک ما با تو نو قصه شروع شد ما با تو نو قصه شروع شد با خدا مود بازار نیج مو سر متایا قاضی ما سر متایا خدا چیزی که از راست نیش کار مارکتینگ مستقبل به تو نمیتونه اجیس زنا خدا اینا درای نکنه بالکل ما خود ممزی واقعا ما دیشب خونه رفتم خدا واسه اون دیگه اینا درای نگیدایت نه چی با چیز مو چی دختر از مو خدا اینا رو مؤمن جور کنه پیرو خانی البته جور کنه برادر گلی ناره جور باشید بسیار مهربانی بسیار تشکر کاظم آقا بسیار سلام علیکم و علیکم السلام چه احوال است خوبی آقا جان و خیر جان تو جور و خیر نام شما استاد بشیر احمد بشیر احمد صاحب امروز موضوع از ما است که بله بچه هستند یعنی شما بله شما حقی زن زیاد است یا مادر زیاد است مادر پدر است شما چی از مادر زیاده دیگه از مادر خو زیاده حق مادر خو مو بخیا دانه میکنی دیگه خود زوان گفتش مگه سر باشه کولا زیاده مطلب نه حق مادر خو مو ادا نمیتونی مطلب چیزای دیگه خانم خوبه دیگه علی گفتش آدم اونارم گفته نمیتونه بازار خانم خدا گفتش سیاست گفتش خدا خوب کنه فهمیدی نه عزتی خسر مادر خسر کنه نه بالکل است در خانه است بد و خوب داره نه چرکی اینا اگر ما بگم به این خانه والا گفتش زنا اینی میتره خانه والا اسپود از ما اونام یک مادر نه دیگه اینم خدا تمام خوب کنه مگر مطلب عقی مادر کی است آدم ادا نمیکنه باید سوچ کنه که سبای بالکل من خسر مادر جور مسنو من گفتش مادر جور مسنو نه این چیزا هست دیگه خوب خدا توفیق بده تمام سیاسرار گفتش که خوب شنن فهمیدی اما خانیخ یا غریبی یا گفتش چیزای اما خوب گفتش تیر کنن نه دیگه عقی مادر پدر برار گفتش نمیتونه او دیگه الگ چیزه نه مگه پدر خوبه مادر نازنینه برار میوه روی زمینه راست دیگه آقا جان جور باشه سلامت باشه جان جور باشه آقا جان خوش آمدی من سلامت باشه دکانی بشیر صاحب است حیدری مارکت 24 نمبر دکان دیگه ان شاء الله تمام جور از خود از ما دیگه جای نمیرم هر چیز اگر سرپایی باشه اگر بورد باشه اگر چوڑ باشه اگر نوروزی والا چوٹا باشه ما خودم جور منم من کارگر درو من دیگه د 20 اسپوت خو جور منم از دیگه جای نمیرم دیگه نمیخره آقا جان دیگه خدا تورم خیر بده سلامت باشید خوش باشید جان جور باشه خوشم دوستا اینجا مادم حیدری مارکت به دکان متمزگنا پرسان کردم که ایگنا چی خیالات داره درباره از این چیز که بله بچه که حق زن زیاد است یا حق مادر زیاد است سلام علیکم سلام علیکم آقا جان خوب هستید جان من شجور خوب هستید بخیر نام شما سر محمد شریف برادر مادر زنده است مادر زنده نیست زنده نیست باز شما دلیر میگید نه بغیر زوم مو دلیر گفته میتونی شکران فضل خدای شما چی میگین سرجی که بله بچه که است حق مادر پدر زیاد است یا زن زیاده یار حق مادر زیاده چرکی از ما خدا شاهد 12 کورس وقتی من ناجور بودم کانسر ناجوری بودم ما می مادرم که است پایلوچ یک جایی بود که به نام تکیه خانه ابوالفضل د اونجا چهارشنبه این پایلوچ رفت
به کجا عمود هستی؟ او در افغانستان بود خب. ای رفته بود در اونجی که افغانستان رفته بود و بیم مادرم در اونجی دعا میکرد بخشی از ما یعنی مادر کسته امی دعای مادر بود دکشا بیخی مر جواب داده بود آن دیگه دعای مادر بود که اون خدا شفا داد دیگه اون زود تبال کسی این کم سے کم 20 سال میشه مادر رفت چند سال میشه مادر از دنیا رفته؟ مادر دیگه 2-3 سال میشه آن دیگه مادر از دعای مادر شما دعای مادر مادر شما خوب شد دعای مادر خوش نصیب انسان ویه که دعای مادر است پس چی باشه دعای مادر و پدرم خوب چیزه فدای مادر و پدر و مادر دیگه باز پیدا نمیشه دیگه هر چی پیدا میشه زن جات پیدا میشه زن پیدا میشه زن زن یعنی هر قوم پیدا میشه انسان پیسه داشته باشه زن در جای است مگر خوش نصیب انسان ویه که قدر مادر مادر خوب شد علی امروز شما ایتر خیالات دارین یا شما قدر مادر را زیاد مفهمید نه؟ بالکل سبای روز کی اگرام است اگرام بس اینالی بچای شما اگرام که سب از قدر مادر پدر زیاد منه اینا اوتم آقا قدر مادر معلوم میشه اینا چرا که مادر تا که زنده قدرش معلوم نمیشه نه امی مادر که روز جمعه کالا استری بچر که است توخ کلی کار نداره شوی بر میشه به کار اولاد بالش گرانه نه آن وقتی که صاحب زن شد بازور معلوم میشه که ولا مادر خو مادر بود مرگب نمیگفت نه تا چند مجمع خو بودم تخصه کار نبودم روزگار نبودم نه اون مادر بود وقتی مادر نباشه باز معلوم میشه آدم که ولا واقعی مادر سر تشکر جور باش پیر آقا جور باش آقا دوستا اینجا دایدری مارکت के साथ یک براد دیگر است और دیگر کس کو درس مخره همونطور که ما میگم لیکن اگنا کسا ایمان شکلی والا اگنا کسا درس مرس نداره چرا که کار اگنا که رمپی است سوان است خو اگنا دلیر گپ میشه السلام علیکم شیخ السلام علیکم یعنی جور دیا خوب است بخیر سچ کم आवाज پر بال بگی ना خو कि موضوع اسمه بود कि भले आदम के حق مادر زیاده است یا از زن است حق مادر زیاده مادر پدر میوه نایابه زن که وقتیگه عقشی است مرموق است نیه قدر مادر پدر فهمیدی؟ زن که است زنه مادر پدر دیگه میوه نایابه و ملاو نمشه یک راب دیگه نماید زن خوب بیچاره چیه برو خدا ساگر اردوی ما او قتل خی کنی دیگه زن گرفته میتونی مادر پیدا نمیتونی مادر پدر محسوس میشه گاهی کمی مادر شماره چر که ما اونجی گپ میزدم در ذکر مادر کسته مر گریه گرفتم اونجی ویدیو رو بند کردیم مورا دیار شما خمای مادر کسی مورا محسوس یال میشه چطور نمیشه که ما مادر ما خود که خدا رحمت کنه پدر ما یتیمم خب ما کمیالی ازو پیش قدرش نمیکردی نال که مرده موری بله قبر شی بقت چیزا وری ایوان وری کرچی بوق بس نیچ فایده نداره او که مو ندانستی یال که دانستی اونا نیه بقدری کدین گای کد مادر لازمی انسان هر انسان بقدری اونا مرمینال که پیش ایمانی او نیه بچه خود چی پیغام میدین که بچه هم بقدری کنه بچه را پیغام ماترشیم بچه را پیغام میدیم که مادر پدر ملاو نمیشه دوست پیسه خاطو هر چی ملاو میشه مادر پدر نمیشه دیگه انسان باید که تا که زنده مادر پدر قدر کنه بچه خود فرمانیر هر کس را بچه خود نه تمام بچه تمام اولاد تا نافرمانی نکنه نه او میوه بیشتر فهمیدی او دوای به دوای باید که او را یاد کنه انسان که مرده منال باید او را یاد کنه فهمیدی شاید خداوند عالم مهربانه گناه مربو بخشه خب من از برادرها از خواهرها از مادرها تمام احتجامون قدر مادر پدر کنه فهمیدی مادر پدر بسیار خوبه دیگه اینالی تو وقتی مو خو قدرش نکدی
مو قدر كينال مو سوج من النكدة نکدی وده شهيد كدي ما ميالم ازرای شکر مو نکدی آلی بچه دیده ایکا تو چی بفهمی او چی آیا کیاو ایکا بودم خوبه ایکا زوی مر خرچم بده زوی ایکا ایکا زوی زوی مو که بابر نه مگه بابر زوی بابرم مو تر بابرم خو که سب بال مشز خو بابای زوی نانی زوی چند خرچه اشته لیکن ما ایمانی مگم نه بچه ریزم کسته او گاه اسم پیسه نمیخواه معنا خرچه کسی ماما زیاد مموره یادداشت اسم کم خراب شد بس ایکش مرد یادی میده مگه تو بچه خرچه مرچه نمی خانه مو تر نمیگه خیال ما زیاد رفته مام گو بیار ما دیات منیه ما شاید دادا باشم مامزی خاطر نه لیکن یعنی دار کنم مگه بچه آجکل اسمم ریزه بچه ننار آجکل بچان نه که ول از خو بالو چرا همین امن موضوع شدن نه تا که از خو بالو شول تو مونه که چند خرچه ایسته چند خرچه چیز پیسه سوال ایسته یو تا که اونار نکنه خونه مشه فهمیدی انسان باید که اول قدر مادر پدر کنه فهمیدی دیگه اولاد را قدر اولاد که سنگوالی والا کنه فهمیدی این نگه کی بچه ما باید قچندوالی دوستاوری نه اولاد را باید که بچه را قصفور خود بالکل بچه نگی بچه ما بودی اندوال ما و عزت از ترمونه تو عزت از زورمونه فهمید طور بگی بچه ما خوبم بزندوال درا چیزا درا او بورم که بابای زوی باید که قد اولادم اندوالی کنی قد خانه خو قدر کس فهمیدی؟ سگم باید اندوالی کنه اون سگم کسی وفادار سگم وفادار بسیار ممنون بشه که چای بیخواه زنده باشی خدا ایمان بده خدا ایمان بده زنده باشی دوستا ما آر جوان را که مگم که یار شما چی مگین در باره که حق مادر زیاد است یا زن بسیاری جوانا مگه یار ما شوق ندارم که در روی بری کامرا گپ دیم ما فیس نمیتونم لیکن یک دونه دلیر که است نه اینجی موجوده که دزمو اور نام شما بیرار نام از ما غلام عباس غلام عباس عباس نام شما کی است دیگه عباس دلیر است عباس حضرت عباس علمدارون کیسه دلیر بودن نه اور پیر بگین که بله بچه کیسه حق مادر پدر زیاد است یا زن زیاد است شما زن کردین آن بالکل مادر یکشم دارم آن خدا زندگی بده چی میگین شما در این باره حق مادر زیاده بالکل حق مادر کس ادا کرده نمیتونه اور پدر در کجا رفته پدر دیگه خدا بیامرز شده دیگه 20 سال موشه ما گفتم که زنده شما کسی نه پدر فراموش کردین نه صرف مادر گرفتن چند که نه کس پدر ما دیگه 20 سال موشه پدر بیچاره در کجا نه او گبانی دیگه مادر زنده آن مادر است خدا زندگی بده عمری دراز بده صحت تندرستی بده زور باش سلامت باش خانم اور خانم رفتنی هستین شما نه او گبانی خانوالا بینگر نه باز چی بوده اخی مادر کس ادا نمیتونه بالکل اخی مادر زیاده او قتل خی موشه خانه نه او ریزه پیزه قصه خو هر خانه داره سوال رمپی همیشه در جیب هستینی نه چلی یعنی میتر دلیر باش همیشه کسی نه حق مادر کس ادا نمیتونه در حسابی شرعی که باشه کچمونه بالکل فهمیدی بودیستی برشم خاتومونه نه بالکل اخدا بالکل اول اویه از بعد زن است بالکل زنم بس مادر جور میشه صحیح گفت خدا جور باش سلامت باش خانه باش جور باشین دستایی دیگه برادران یادم ماست باشو بیدم که اقنام کستانه ابو تر ما گفتم که عمر رسیده کسته اقنا دلیر موقع که بایی حق مادر زیاده لیکن جوانا بسیار کم موقع که حق مادر زیاده موقع که بایی مو گب نمیزنی اور از کیمرا مو شرم مخلی خیلی حساب کتاب است جور باشین سر مهربانی
دوستا گپی است که جوانا کسا از زن ترس مخرن اور بسیاری جوانا که ما پرسانم و بنام آقا موز کمره کسا مشرم مخری اور ریدری کمره مو گفزده نمیتونی اور عمر رسیده آدمار که ما پرسانم و بنا بیدرک موگه که حق مادر زیاد است دیگه اونو چیز که است شمارم بگم که امو زن که است اون مادر جور موشه اور اولاد کسر بچه کسر قبضه نکنه که سبای روز بچه زوم قبضه موشه غلام زن خو جور موشه دیگه در اینجی مسیج که است ما ویدیو را ختم مونم که حق مادر پدر زیاد است اور زن که است باید این چیز را بفهمه که دل مرد را دل شوی را چی را بگیره که در خدمت مادر پدر شی کنه اور دل شوی خود دل جای کنه فهمیدین دیگه خوش باشین دوستا جور باشین سلامت باشین هر جایی که هستین دیگه این یک نو تاپیک از ما بود دیگه خدا تمام شما را نگاه کنه دوستا